بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و على آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. چون که ما در ابتدای این برنامه قرار داریم، جا دارد که بعضی مسائل مقدماتی را قبل از اینکه در تفصیل موضوعات داخل شویم خدمت شما را عرض بکنیم. دوستان عزیز، ببینین وقتی که ما در رابطه با آفرینش صحبت میکنیم، یعنی مخلوقات خداوند، باید در تمام ابعاد این موضوع ما توجه بکنیم. خداوند خالق هست و غیر خداوند تمامش مخلوق است. ما انسان ها در جهان زندگی میکنیم که خداوند در این جهان خیلی مخلوقات عجیب و غریب را آفریده است و هیچ مخلوق بیهوده آفریده نشده است. هر چیزی را که خداوند در این جهان آفریده است، در عقب از او خیلی درس ها و اندرز های است که چرا خدا این را آفریده است، در این چی مصلحت است. شاید ما او را درک کنیم و شاید از درک از او عاجز باشیم. یکی از مخلوقاتی که خداوند در این جهان آفریده است و انسان هست و خداوند بر انسان ویژگی های زیادی داده است. انسان یک بخش از این جهان هست. انسان یک بخش از این جهان هست. قبل از انسان خداوند متعال خیلی چیزهای دیگر را آفریده بود. خداوند آسمان ها را آفرید، زمین را آفرید و قبل از انسان ها فرشتگان را آفرید، جنیات را آفریده بود و انسان مخلوق مکلف سیومی بود در این جهان که آفرید، چرا که فرشتگان مخلوق مکلف هستند. یعنی از جانب خداوند چیزی که برشان داده میشد باید رو تنفیذ کنند، عملی بکنند. جنیات مخلوق مکلف هستند. خداوند اونها رو چی کرده است؟ وظیفه داده است تا کار خاص را انجام بدهد که او چی است؟ پرستش خداوند هست. مخلوق مکلف سیومی انسان هست، ولی خداوند متعال انسان ویژگی های داده است که برای هیچ مخلوق دیگری نداده است. اگر انسان در مسیر حرکت کرد که او مسیر درست بود، او مسیر خدایی بود که خدا برش تعیین کرده است، انسان در اون مسیر حرکت کرد، از تمام مخلوقات فضیلت و برتریش بلند می باشد. خدا برای انسان چی کرد؟ یعنی ویژگی های داد. مثلا ما در برنامه های گذشته در این رابطه صحبت کردیم که خداوند متعال انسان آفرید، بر از او چهره زیبایی داد و خدا انسان نسبت به دیگه مخلوقات تمایز داد، کرامت داد و برتری داد و خدا بر انسان عقل داد و فطرتی داد که به سوی کمال سیر بکند و همچنان خداوند در انسان غریزی شهوت را آفرید تا صفت صبر و شکر را او بیازماید و به سوی خداوند حرکت بکند. و همچنان موضوعی را که خدمت شما عرض کردیم، خداوند بر انسان آزادی داد و بر از او اختیار داد تا به اساس اختیار خود و اراده خود اعمال خود انجام بدهد و هرگاه انسان هر عملی را که به اساس اختیار خود انجام داد، او یک لذت خاصی دارد. اگر یک انسان، ببینین مثلا نماز فرض است، یک شخص می آید وضو می گیرد، نماز می خواند، به جماعت ادا می کند نماز، این شخص از نمازش یک لذت خاصی می برد. یک شخص دیگر است، مثلا یک پدر است، فرزند خود مجبور میکنه نماز بخوان. این فرزند ولو که جوان هم باشد می آید نماز می خواند از ترس پدر. شخص اولی نماز خوان به اساس اراده، رغبت و شوق خود و لذت برد از عبادت خود. شخص دومی آمد نماز خوان جبرن و قهرن و از ترس پدر.
این شخص اصلا از نماز خود لذت نبرده و نمیبرد. چرا؟ به خاطر از اینکه به اساس اراده خود نخوانده، به اساس فشار و جبر این کار انجام داده. لذا خداوند متعال برای انسان اختیار داده است تا اعمال خود به اساس اختیار خود چی بکند؟ انجام بدهد تا اعمالش را ارزشمند گرداند. همچنان دوستا یکی از ویژگی این انسان است که خداوند برای انسان کتاب‌های را فرستاد تا به او الهام کند که پاکی ها برایش مجاز هست و پلیتی ها برایش ممنوع هست. این یک موضوع بسیار مهمی هست. در پهلوی ازی که خداوند بر انسان اختیار مطلق داده است در چی؟ در سیر زندگیش، در مسیر زندگیش. در عین وقت خداوند متعال برایش چی داده است؟ یعنی کتاب‌های را فرستاده است، برنامه را برش داده است که باید انسان در روشنی این برنامه الهی حرکت بکند. این برنامه الهی چی است؟ نظام الهی چی است؟ ایست که خداوند در این جهان چیزهای خوبی را آفریده است و چیزهای خوبی نیست، چیزهای مفید است، چیزهای مضر هست، چیزهایی است که حلال است، چیزی که حرام است، ولی همش خداوند آفریده است. همش خداوند آفریده است. مثلا یک حیوان است که او را خنزیر میگوید، خداوند آفریده است، موجود است، ولی گفته است که از گوشت خنزیر استفاده نکنین، حرام است. در عین وقت خداوند گاو آفریده است، شتر آفریده است، گوسفند آفریده است، گفته است که از این حیوانات از گوشتش استفاده کنین، برای شما جایز است. پس گوشت خنزیر پلید هست، حرام شد. گوشت گاو و شتر و گوسفند پاک است، حلال هست. پس هر پاک حلال هست و هر ناپاک حرام هست. این چی است؟ این نظام خداوندی است. این نظام خداوند در چی؟ در کتابش برای ما بیان نموده است که این نظام دو بعد دارد، بعد حلال و بعد حرام. نه تنها در مسائل خوراک است، مثلا در مسائل معاملات هم هست. تجارت حلال هست و احل الله البیع و حرم الربا، ولی سود حرام هست. تجارت پاک شد و سود ناپاک شد. قرض گرفتن حلال است، جایز است، پول است، ولی سرقت حرام هست. غصب مال دیگران حرام هست. پس پلید است و پاک است. عین پول است، عین همو ورقی هست که مردم از او استفاده میکند، ولی این از طریق حلال به دست آمده پاک شد، ولی دیگرش از طریق حرام به دست آمده ناپاک شد. پس این نظام الهی است که خداوند برای ما الهام نموده است که از پاکی ها استفاده کنیم، برای ما مجاز هست، و از ناپاکی ها ما خود چی بکنیم؟ دور بسازیم. همچنان دوستا خداوند متعال این همه را به انسان نمایان که پروردگارش را بشناسد و بندگی او را به جا آورد. در عین وقت که به موضوع درس ما ارتباط داره دوستا، خداوند انسان آفرید تا خدا را بشناسد. خداوند متعال انسان آفرید تا خالق خدا بشناسد، آفریدگار خود را بشناسد، آفریدگار که جهان آفریده است با این مخلوقات خرد و بزرگش. پس خداوند متعال از این انسان خواسته است که ای انسان، وقتی که من بر تو شریعت را فرستادم، پیامبران را فرستادم، باید خدایت را بشناسی و به طاعت و بندگی از خداوند باید بپردازی. به طاعت و بندگی از خدایت باید بپردازی. چرا؟ به خاطر از اینکه اگر انسان خدای خود را شناخت، به او ایمان می آورد و به طاعت و بندگی از او می پردازد. و دوستا این مسئله بسیار مسئله مهم هم هست و مسئله عقیده هست که خداوند به اساس
عقلی که به انسان داده است او را امر کرده است که ای انسان تو از عقلت استفاده کو در این جهان، باندیش. اندیشیدن در جهان انسان به معرفت و شناسایی خداوند میرساند. به معرفت و شناسایی خداوند میرساند. اگر انسان کم فکر کرد که این جهان با این بزرگیش، با این نظمش، با این حرکتی که در این جهان صورت میگیرد به بسیار شکل منظم بدون خالق ناممکن هست، پس انسان هرگز کار غلطی نمی کند، کار اشتباهی نمی کند، از کفر خود را نجات می دهد، به سوی خداوند حرکت می کند. این چیزی انسان است که خداوند او را مأمور کرده که خدایت بشناسی و به او ایمان بیاری. نهایت چی می شود؟ نهایت این می شود که خوشبختی دنیا و آخرت برای خیش رقم می زند انسان. وقتی که انسان به خداوند ایمان آورد و به طاعت و بندگی خداوند پرداخت، حلال شناخت از او استفاده کرد، حرام شناخت او را ترک کرد، نتیجه چی می شود؟ نتیجه ای می شود که خداوند متعال رستگاری دارین را برای این انسان نصیب می کند. خداوند برش می گوید که انسان آل تو در آزمون هایم پیروز شدی، خداوند برای تو هم در دنیا و هم در آخرت رستگاری را نصیب می کند که چی می گوید؟ ایره کامیابی دنیا و آخرت ما میگم به اصطلاح عامه. رستگاری و کامیابی دنیا و آخرت. خداوند هم دنیای انسان را خوب می سازد و هم آخرت انسان بهتر می سازد اگر در مسیر خدایی حرکت کرد، در راه خداوند حرکت کرد. پس این بزرگترین هدف است که خداوند برش همین هدف انسان آفریده است. ببین یک نوع تسلسل بود که خدمت شما عرض کردیم. انسان از کجا آمد، به کجا می رود، چه راههای را اختیار کند، به چه شیوه، برای چی، به چه شیوه، برای چی. به خاطر از که مثلا اگر شما ببینید دوستا، یک کشاورز، یک دهقان وقتی که زمین خود را قلبه می کند، دو بذرها را کشت می کند، هدفش چیست؟ هدفش که محصول از می کشت و زراعت خود به دست بیارد. اگر مثلا 1 کیلو گندم کشت کرد، یعنی گندم های دانه های گندم در زمین خود کشت کرد، از هر دانه گندم یک همو تنه چی گندم به میان میاد که در هر تنه از گندم خوشه های زیاد می باشد، چند خوشه می باشد و در هر خوشه گندم 10 دانه های دیگری می روید و از او باز دهقان استفاده می کند. مثل الذين ينفقون اموالا في سبيل الله كمثل حبة انبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. خداوند تشبیه نموده آنهایی که در راه خداوند انفاق میکنند، صدقات میدهند، خیرات میدهند، کمثل حبة، همانند یک دانه گندم است، انبتت 7 سنابل، که از یک دانه 7 خوشه گندم می روید، از یک دانه 7 خوشه گندم. فی کل سنبلة 100 حبه، و در هر خوشه گندم چی است؟ 100 دانه هست. از یک دانه 7 خوشه، از 7 خوشه 100 دانه، پس از یک دانه 700 دانه جور شد. والله یضاعف لمن یشاء. از یک دانه 700 دانه جور شد. دهقانی که این کار میکند، کشاورزی که این کار میکند، به خاطر یک هدف است. به خاطر از این است که وقت زیای وقت باشد، زمین قلبه کرد، زمین پاک کرد،
خاکش را نرم ساخت، در اونجا دانه ها را بذر کرد، بعد از او برایش آب داد، برایش کود کیمیاوی داد و این دانه ها رویید. به خاطر چیز همه؟ به خاطر عزیز که از محصول این عملش استفاده کند که او محصول از اون کشت زراعتش است که از یک دانه 700 دانه به دست می آید و او را باز در بازار عرض می کند و این تجارتی از او هست و این کار و عملش است. این مثال از اعمال انسان هاست دوستان. انسان از بدو خلقتش که طفل هست به دنیا آمد، آهسته بزرگ می شود. خدا آهسته آهسته ای چی می کند؟ اما نظامی که برای ما فرستاده است، خدا متعال گفته است که شما باید این انسان نوزاده، این طفل نوزاده چنین تربیه بدهید تا به مرحله نهایتش برسد. مثلا طفلی که نو به دنیا میاد، اسلام چی توصیه نموده برای ما؟ بسیار توصیات زیادی است. حتی قبل از ولادت انسان اسلام برای ما میگوید وقتی که یک دختر جوان شد، یک پسر جوان شد، باید ازدواج بکنن. اسلام برای ما چی توصیه نموده است؟ که باید این جوان یک همسر، یک زن صالح برای خود انتخاب کنه. همچنان یک زن برای خود یک شوهر صالح انتخاب بکند. این آغاز چیست؟ آغاز برنامه های دینی هست. اینطور که مثلا یک شخص یک زن پولدار فکر کند یا یک زن یک پسر پولدار فکر کند که با پولش چشم دوخته باشه. نه خیر، ارزش های دینی را باید اهمیت بدهد. بعد از اون مسئله ازی که این زن در بطنشان جنینی را حمل میکند 9 ماه و 8 ماه، دو رابطه هم توصیات دینی است. بعد از که تولد می شود، بعد از تولدش آذان داده می شود در گوشش، گوش راستش آذان، در گوش چپش اقامه گفته می شود. بعد از او نامگذاری می شود، عقیقه چی می شود بعد از او صورت می گیرد که سنت است. و دیگر بعد از تربیه امی طفل است که پیامبر صلی الله علیه و آله فرموده است در 7 سالگی او را چی کنین؟ او را امر کنین به نماز. وقتی که 10 ساله شد اگر نماز ترک کرد او را سرزنش بکنین، بزنین او را تا مرحله جوانی، تا که انسان صالح می شود و پیر می شود و کهنسال می شود، دیگر از دنیا می میرد. نتیجه چی می شود؟ نتیجه است که اگر انسان مؤمن بود، صالح بود، جایش بهشت است. اگر انسان کافر بود یا گناهگار بود، جایش جهنم است. این نتیجه چیست؟ نتیجه آفرینش انسان است که خدا متعال انسان به خاطر همین هدف آفریده است و از انسان خواسته است تا دارین خود را چی کند؟ نیک بسازد و خیره دایره برای خود نصیب بکند. این است مختصر هدف از آفرینش انسان. خدا ما شما و تمام مسلمانان را هدایت کند و به سوی صلاح ما را حرکت بدهد. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.